با نشاسته و شیره انگور این دسر ساده اما بی نهایت خوشمزه رو درست کن. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. نصف پیمانه شکر، 1/3 پیمانه نشاسته ذرت و 1/3 پیمانه آرد سفید رو با هم ترکیب کنید. یه پیمانه شیره انگور اضافه کنید و کاملا مخلوط کنید. دو پیمانه آب بریزید و به مخلوط کردن ادامه بدید. من چون توی همون لیوان قبلی آب ریختم رنگش اینطوری شده. ترکیب آماده شده رو روی حرارت بذارید و تا موقعی هم بزنید که اینطوری غلیظ بشه و از ظرف جدا بشه. سطح یک کیسه فریزر رو کمی چرب کنید و مواد رو به این صورت روش بریزید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید و مغزه گردو رو وسطش بچینید. بعدم رول کنید و پلاستیک و دورش بپیچید. یه ساعت داخل یخچال بذارید تا خودشو کامل بگیره و در آخر اینجوری برش بزنید. حتما درستش کنید چون طعم فوق‌العاده خوبی داره و فوری هم آماده میشه. مطمئنم عاشقش میشید. اگه از این آموزش خوشتون اومد حتما لایک کنید و برای دوستانتون هم بفرستید. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.